مردم راست میگن. یه مادر میتونه از 10 تا بچه مراقبت کنه، اما 10 تا بچه نمیتونه مراقب یه مادر باشه. مامان این حرفا نزنی. من اول از همه حواسم به داروی شما بود. آره این که درسته، اما حرفای زنتم شنیدی مگه نه؟ پول من پول من پول من، همینا رو داشت میگفتی. این اصلا حق نداره پول منو اون کنه. شهناز از مامان عذرخواهی کن. نه لازم نیست معذرت خواهیشو بشنوم. ناسلامتی من 3 تا پسر دارم. یکیش درآمدش کمه، درآمد دومی رو که زنش تصاحب کرده و سومی رو هم که خدا میدونه کجاست. برای اون که مامانش خیلی وقت مرده. مامان من فردا همه داروهاتون رو میارم. من دارو و درمان نمیخوام، فقط دام اینه که خدا زودتر منو از روی زمین برداره. این چه حرفیه میزنین مامان؟ خدا را خوش نمیاد. من به چی گفتم شهناز؟ از مامان عذرخواهی کن. نه خیر نمیبخشمش. اینم باید بفهمه که نفرین یک مادر چطوریه. نفرینتون منو نمیگیره. خدا هم چشاشو نبسته و آروم نشسته که هرچی از دهنش در اومد و بگه، اونم چشم بسته قبول و اجابت کنه. خدا چهره واقعی همه رو میشناسه. نفرینتونم پیش خودتون. این چه بیادبیه؟ خب راست میگه. شنیدی؟ همه چیو شنیدی؟ دیدی زنه چه حرفایی بهم زد؟ لحن حرفاشو شنیدی؟ کافیه. من دیگه اینجا نمیمونم. مامان کجا میری؟ رضای جای خدا. من دیگه یه لحظه اینجا گوش نیست. بده. حالا مگه چی گفتم به همتون برخورده؟ داداش رسول لطفا یه من لحظه اینجا میکنم به من نمیمونم. گوش کن. بذارین ببینم که از دستم آخه راحت یه یه بشه. لحظه صبر کن، من خودم دخالت درستش نکن. مامان جان یه لحظه آخه گوش فشارت بده میره بهم. بالا لطفاً عزیز داداش من. اینجا کجا داری نمیمونم. میری الان؟ دیگه جای من با اینجا خرید نیست. داروی شما مشکلی ندارم. من با رفتار این آقا مشکل برو دارم. کنار ببینم. کجا میخواین برین؟ برم کن. خواهش میکنم. برو کنار. مامان خواهش میکنم. کجا میری؟ آبجی راست بدم میگه. کاری. اون از همه بیشتر مراقب سلامتی شماست. خواهش میکنم به حرفمون گوش کنید. بیرون در خونه نوشته است منزل رفعت. دقیقا از کجا میدونستم به وقت پیریم خونه سالمندان رفتنی میشم؟ چی داری خدایا میگی؟ اگه صلاح تو همینه من چی بگم؟ آی اینطوری که مامان محض رضای خدا این چه حرفیه میزنید؟ مگه بهت نگفتم معذرت خواهی خواهش کن؟ میکنم. داداش اصلا تو منو ببخش. من دارم حق بچه های تو رو میخورم مگه نه؟ ها این چه حرفیه عمه؟ موضوع اصلا بین داداش رسول و آبجی بود. شما الکی ناراحت آخه. من شدم مگه نه؟ بازم خوب شد امروز واقعیت برملا شد، وگرنه معلوم نبود پشتم چی میگفتی. قسم میخورم اما اصلا اینطور نیست. براتون سوء تفاهم اگه پیش مادر اومد. من از در این خونه بره بیرون، پس تو هم باید باربندی رو تو جمع کنی و بری. داداش دیگه یه نمیتونی بمونی. لحظه وایستا. دارین چیکار میکنین؟ یواشتر حرف بزنین. صداتون بیرون میره. همسایه‌ها خب بذار میشنون. بشنوم. نه من بی سر و صدا و یواش از این خونه میرم. خب دیگه با اجازهتون من از این خونه میرم. خواهش میکنم. باید آروم باشی. اول رفتی وگرنه این روز رو میدیدی. آخه عمه کجا میخواین بریم؟ اینو بدینش به خواهش میکنم. باید آروم باشی. آخه کجا میخوای بریم؟ وایستا. کیه در میزنه؟ منم نفیس. چی؟ نفیس پسرم؟ عزیز دل من. نفیسه. ببین مامانتو به چه روزی رسوندن. چی شده مامان؟ شما کجا داشتین میرفتین؟ اونم اینطوری. دیگه من توی این خونه اضافیم. اینا نمیتونن منو تحمل کنن. داره چی مامانتو میگه؟ برداشتن و بیرون انداختن. مامان مامان جان از میکنه؟ خدا بترس. این تفلک تازه از سفر اومده. بذار بیاد داخل. مامان بیا حالتون عزیزم. بد میشه. بیا مامان. بیا داخل. بیا تو این بیا دخترم بریم داخل. ببرین داخل. قربونت بشه بابا. ببرینش داخل. بس کنید مامان. چرا داری خودتو هلاک میکنی؟ اینم به گریه انداختی. ببین مامان حالتون بد میشه. گریه نکن مامان. بسه. داداش کاملا درست میگه. در ضمن الان اومدم. داری چی کار میکنی؟ ولش کن اینو. الان لازم نیست که خودتو خوب نشون بدی. این اتفاقی که افتاد همش به خاطر توه. یالا برو برای شام یه چیزی درست کن. نمیبینی مهمون داریم؟ منتظر چی؟ داری به چی نگاه میکنی؟ بهت گفتم برو. داداش نفیس چطور یهویی اومد؟ اونم با دخترش.
زنش کجاست؟ چرا اون برش نیومده؟ به من چه ارتباطی داره که زنشو بیاره یا دخترشو؟ من خودم 1000 تا مشکل دارم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.